سلام، امیدوارم حالتون عالی باشه. من امیر معرف هستم با یک آموزش جدید از آموزش‌های طراحی به روش بارگ در خدمتون هستم با موضوع طراحی گوشت. به دلیل اینکه این آموزش مقدماتی هست و برای اینکه ما چشممون عادت کنه که زاویه ها و دوایر رو با دقت ببینیم، یک گوش رو با استفاده از خطوط کمکی طراحی خواهیم کرد و بعد از اون باقی گوش ها رو به صورت چشمی با همدیگه تمرین خواهیم کرد. برای شروع ابتدا این گوش رو انتخاب میکنیم و زوایای این گوش رو دقیقاً ترسیم میکنیم و بعد از اینکه زاویه ها رو و خطوط رو دقیقاً ترسیم کردیم از روی مدل اصلی به ساخت و ساز این گوش میپردازیم. چنانچه موافق باشید با همدیگه این تمرین رو شروع کنیم. ابتدا یک خط عمودی از این گوشه گوش رسم میکنیم و همینطور از نقطه مقابلش و از پایین ترین قسمت یک خط افقی و از بالاترین قسمت یک خط افقی از این قسمت و یک خط عمود از این قسمت. همین تناسبات رو روی کاغذمون رسم میکنیم. و شروع میکنیم این خطوط رو طبق زاویه هایی که دارن توی ذهنمون با توجه به عقربه ساعت این زوایا رو در نظر میگیریم. به طور مثال این خط زاویه دار حدود ساعت 1 رو نشون میده که ما میتونیم توی ذهنمون این رو تجسم کنیم و بیایم روی کاغذمون ترسیم کنیم به این شکل. ابتدا خیلی کم رنگ خطوط رو ترسیم میکنیم از فاصله 1 متری کارمون رو با دقت نگاه کنیم که اگر خطوطی رو اشتباه ترسیم کردیم متوجه بشیم و بیایم اونو اصلاحش کنیم. این مرحله اول طراحیمون هست و میریم از روی مدل اصلی این ساخت و ساز رو دقیق‌تر و دوایر رو درست ترسیم میکنیم. نوبت میرسه که این دوایر رو با دقت ترسیم کنیم.
امیدوارم از این آموزش استفاده و بهره لازم رو ببرید.